عرض سلام و خسته نباشید خدمت دوستان و همراهان گرامی. با یه ویدیو دیگه دوستان در خدمتتون هستم از کانال مکانیکی و مهارت. امروز میخوام بهتون نشون بدم که چجوری تو خونه میتونید به راحتی لنت عقب خودروتون رو تعویض کنید. خودروهای پژو 405 سمند و پژو پارس. خب من کارو شروع میکنم و در ادامه روند کارو بهتون نشون میدم. خب دوستان، من نحوه تعویض پیستون ها و تعویض لوازم ترمز عقبم تو کانالم گذاشتم. میتونید خب دوستان، این لنت عقب رو باز کردیم، کفشکی ها رو باز کردیم. فقط یه چند تا نکته من خاطر نشان بشم دوستان. یکی این که موقع قبل از اینکه بخواین درام رو باز کنین حتما دستیتون رو بخوابونید تا درام بتونه آزادانه حرکت کنه و کفشک ها درگیر نباشن و بتونید درام رو خارج کنید. بعد بهتری که حالا اون دوستانی که بار اولشون رو میخوان این لنت ها رو تعویض کنن، قبل از اینکه کاری انجام بدن وقتی که درام رو باز کردن یه عکس از حالتی که کفشک ها روی کار سوار هست، لنت ها روی کار سوار هست، تو اون حالت یه عکس بگیرن که تو مونتاژ کردن کار به مشکل نخورن. ضمن اینکه دوستان، من تو ویدیوهام نحوه تعویض این پیستون ها در صورت نیاز، نحوه تعویض این کاسه نمدها، حتی نحوه تعویض لوازم ترمز گذاشتم تو کانالم. شما میتونید کانال منو دنبال کنید و اونجا از این قبیل ویدیوها من زیاد دارم، میتونید اونجا از این ویدیوها استفاده کنید. خب بریم برای مونتاژ کارمون. برای نصب مجدد، حالا اگه در صورت نیاز دیدید نیاز داره، کفشکاب نیاز به تعویض داره، لنتتون تموم شده بود که باید تعویض کنید، اگرم که نه میتونید دوباره همون لنت ها رو مجدد مونتاژ کنید و لیلاژ کنید. خب دوستان، اگه نیاز شد که این دو شاخه رو باز کنید، این دو شاخه رگلاژ یا پیچ رگلاژ خواستید باز کنید، کافیه که این فنرها رو، یه فنر این سمت، این فنر این سمت، پشت فنرها رو آزاد کنید، این به راحتی خارج میشه. یه پیچ حالت چرخدندگی هم این قسمت داره، دندونه داره که این پیچ دهانه دو شاخه رو باز میکنه و میبنده. با رگلاژ کردن این پیچ میتونید دو شاخه رو باز و بسته کنید که این کاربردش همون رگلاژ کفشک ها یا همون لنت ها هستش. حالا برای مونتاژ کردن این کار معمولا به دو صورت انجام میشه. یا میتونید این کفشک ها رو روی نشیمنگاه خودش قرار بدید و بعد فنرها رو ببندید، یا اینکه همینجا روی زمین فنرها رو بذارید روی کار و بعد به صورت آماده سوار کار بکنید. خب بریم برای مونتاژ کار.
البته اینو بگم دوستان، تو بعضی از خودروها به ویژه خودروهای ثمن ممکنه این دو شاخه حالتش یکم فرق کنه، پیچ رگلاژ این ممکنه این فنرها نباشه و یک کمی شکل و شمایل این دو شاخه رگلاژ فرق کنه، اما مکانیزمشون همه به یه صورته و نحوه سوار کردن و باز کردن کار همگی به یه صورته و همونطوری هست که توی تصویر مشاهده میکنید. خب من ابتدا میام این فنر رو از زیر میندازم روی نشیمنگاه خودش، این دو سوراخ، بعد لنت رو سوار کار میکنم و بقیه فنرها رو میبندم. در ادامه ویدیو در خدمتتون هستم. خب دوستان، به پایان کار رسیدیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه دوست داشتید، اگه ویدیو براتون مفید بود و دوست داشتید، کانال ما رو دنبال کنید و از کانال ما حمایت کنید. در آخر کار دوستان یادآور میشم که در صورتی که دیدید ترمز دستیتون به خوبی عمل نمیکنه و ضعیف هست، دیگه نیازی به باز کردن درام نیست. کافیه این توپی رو بچرخونید و این سوراخ دقیقا مقابل اون پیچ رگلاژ قرار میگیره و به کمک یک پیچوشتی به راحتی میتونید کفشک‌ها یا اون لنت ها رو رگلاژ کنید و ترمز دستیتون رو تقویت کنید. خب تا ویدیوی دیگر، خدا یار و نگهدارشون.